اسپوکن تیوتوریال در ابسترکت کلاسز خوش آمدید. در این برنامه این موارد را یاد میگیریم. ابسترکت methods و concrete methods. ابسترکت کلاسز و concrete classes. چگونه ابسترکت کلاسز را استفاده کنیم؟ برای این برنامه من از اوبونتو 12.04 JDK 1.7 و اکلیپس 4.3.1 استفاده می کنم. برای این برنامه شما باید با اصول جاوا و اکلیپس IDE آشنایی داشته باشید. شما همچنین باید با ساب کلاسینگ در جاوا نیز آشنایی داشته باشید. اگر نه، برای برنامه‌های جاوا مربوطه به لینک نشان داده شده مراجعه کنید. ابتدا ابسترکت متد را یاد می‌گیریم. یک ابسترکت متد یک متد است که بدون ایمپلیمنتیشن اعلام می شود. این با استفاده از کلیدواژه ابسترکت اعلام می شود. نباید پرانتزهای باز و بسته برای این متد باشد. استفاده از ابسترکت کلاس را با سامپل پروگرام یاد می گیریم. به اکلیپس می رویم و یک پروژکت جدید با نام ابسترکت دمو را ایجاد می کنیم. در این پروژکت ما کلاسز لازم برای نشان دادن استفاده از ابسترکت کلاس را ایجاد می کنیم. حالا src فولدر را کلیک راست کنید و نیو کلاس را کلیک کنید. نام کلاس را پرسن تایپ کنید و انتر را فشار دهید. ما حالا فیلدز را برای نشان دادن نام و سن هر پرسن اضافه می کنیم. string name semicolon را تایپ کنید. همچنین int age semicolon را تایپ کنید. حالا سورس را کلیک کنید و generate constructor using fields را انتخاب کنید. کلیدواژه سوپر را از کد ایجاد شده حذف کنید. کانستراکتور مقادیر name و age fields را شروع می کند. سپس ما concrete method را می بینیم. یک concrete method کاملا بین آکولات پیاده سازی شده است. ما concrete method را به این کلاس برای چاپ کردن نام و سن اضافه می کنیم. کد را همانطور که در صفحه نمایش داده شده تایپ کنید. این روش show basic details که اینجا توضیح داده شده یک مثال از concrete method می باشد. توجه کنید که این متد کاملا پیاده سازی شده است. ما حالا یک abstract method به این کلاس اضافه می کنیم. پس public void show details و semicolon را تایپ کنید. یک اشتباه را نشان می دهد چون هنوز abstract keyword را اضافه نکرده ایم. پس حالا کلیدواژه abstract را اضافه می کنیم. یک اشتباه دیگر را می بینیم. چون abstract methods را فقط می توان به abstract classes اضافه کرد. پس حالا کلیدواژه abstract را به person class برای ساختن یک abstract class اضافه کنیم. کلاس پرسن که اینجا توضیح داده شد یک abstract class می باشد. این شامل یک abstract method با نام show details می باشد. این تصویر در اینجا یک inheritance relation را نشان می دهد. person class یک abstract class می باشد. employee class و student class sub classes از person class hastند. این sub classes می توانند پیاده سازی متفاوت خود را فراهم کنند. این با روش show details در person class انجام می شود. مثلا show details method در employee class که employee ID و salary را چاپ می کند، در صورتی که show details method در student class که student register number و grade را چاپ می کند. سپس default package را کلیک راست کنید و یک کلاس دیگر با نام employee را ایجاد کنید. حالا برای ساختن این به عنوان ساب کلاس برای person class شما extends person را تایپ کنید. یک اشتباه در اکلیپس IDE را می بینید. این نشان می دهد که ما باید implementation برای abstract method show details را فراهم کنیم. این را کمی بعد انجام می دهیم. حالا دو فیلد برای نشان دادن employee ID و employee salary ایجاد کنید. سپس string empid semicolon و int salary semicolon را تایپ کنید. سورس را کلیک کنید و generate constructor using fields را انتخاب کنید. این کانستراکتور می تواند مقادیر name, age, empid و salary را شروع کند. حالا show detail method را تعریف می کنیم. پس public void show details
را تایپ کنید. در این متد ما باید جزئیات ایمپلویی را چاپ کنیم. کد را همانطور که در صفحه نمایش داده شده تایپ کنید. اشتباه برطرف می شود به محض اینکه show details متد پیاده سازی شود. سپس ما student class از پروژکت را می بینیم. من از قبل ساب کلاس با نام student را ایجاد کردم. دو فیلد در student class register number و grade که شماره ثبت شده دانش آموز و grade را نشان می دهد. یک کانستراکتور نیز در این کلاس ایجاد می شود. این کانستراکتور برای شروع کردن مقادیر name, age, register number و grade می تواند استفاده شود و show details متد نیز در این کلاس پیاده سازی می شود. این مقادیر student register number و grade را چاپ می کند. توجه کنید که این employee کلاس شامل پیاده سازی خود برای show details می باشد و student کلاس شامل پیاده سازی خود برای show details می باشد. حالا default package را کلیک راست کنید. new class را کلیک کنید و نام را دمو تایپ کنید. در این کلاس ما main method را خواهیم داشت. پس main را تایپ کنید و کنترل space را برای ایجاد main method فشار دهید. حالا person کلاس را با تایپ کردن person p equals new person پیدا می کنید. بین کروشه و دابل کوتس جون را تایپ و سمیکولن بگذارید. حالا یک اشتباه می بینیم چون person کلاس یک ابسترکت است و نمی تواند پیدا شود. این خط را حذف می کنیم. کد را همانطور که در صفحه نمایش داده شده تایپ کنید. حالا person کلاس را با استفاده از employee کلاس به عنوان person p1 equals new employee پیدا می کنیم. در خط اول ما مقادیر آرگومنت های مختلف را می گذرانیم. جون به عنوان employee name، 40 به عنوان age، E267 به عنوان employee ID و 10,000 به عنوان employee salary. ما حالا می توانیم concrete method را در person class به عنوان p1.showBasicDetails فراخوانی کنیم. همچنین می توانیم showDetails متد را با استفاده از object p1 به عنوان p1.showDetails بخوانیم. همینطور person class را با استفاده از student class فراخوانی کنیم. این به عنوان person p2 equals new student نشان داده می شود. ما حالا مقادیر آرگومنت های مختلف را می گذرانیم. ما می توانیم showBasicDetails متد و showDetails متد را با استفاده از آبجکت فراخوانی کنیم. حالا این برنامه دمو را رن می کنیم. کلاس دمو را کلیک راست کنید و run as Java Application را انتخاب کنید. ما خروجی را با جزئیات پایه employee مثل name و age می بینیم. اینها با showBasicDetails متد چاپ می شوند. بقیه جزئیات مثل employee ID و salary با showDetails متد چاپ می شوند. همینطور اطلاعات پایه دانش آموز مثل name و age با showBasicDetails متد چاپ می شوند. بقیه جزئیات مثل student register number و grade با showDetails متد چاپ می شوند. در پایان خلاصه می کنیم. در این برنامه این موارد را یاد گرفتیم. Abstract methods و concrete methods، abstract classes و concrete classes و چگونه abstract classes را ایجاد و استفاده کنیم. ارائه یک abstract class vehicle که شامل abstract method run می باشد را ایجاد کنید. یک sub class car که vehicle class را گسترش و run method را پیاده سازی و car is running on 4 wheels را چاپ می کند و همچنین یک sub class bike که vehicle class را گسترش و run method را پیاده سازی و bike is running on 2 wheels را چاپ می کند را ایجاد کنید. یک demo class که شامل
main method برای بررسی نتیجه می باشد را ایجاد کنید. ویدیو در لینک زیر خلاصه Spoken Tutorial Project می باشد. لطفاً دانلود و مشاهده کنید. تیم پروژه Spoken Tutorial کارگاه آموزشی استفاده از Spoken Tutorial ارائه می دهد و به کسانی که آزمون آنلاین را قبول شوند گواهینامه می دهد. برای جزئیات به ما ایمیل بفرستید. بودجه Spoken Tutorial Project توسط NMEICT MHRD دولت هند تامین می شود. اطلاعات بیشتر در لینک زیر موجود می باشد. این اسکریپت توسط Department of Information Technology عملجوتی کالج of Engineering منتشر شده است. ترجمه و صداگذاری شبنم اقبال خان با تشکر از شما.